تو همون پسره تو قطاری؟ چرا اومدی اینجا؟ اومدم بهتون بگم که اسم من یوسفه. تو هم عاشقشی؟ اگه میخوای با عشقت ازدواج کنی کنسل نمیشه، برگزار میشه، منم نمیبینی. معلوم هست تو کجایی؟ پس چرا نمیای؟ کی راه میافتی؟ کی قراره برسی؟ من دیگه نمیام. نمیخوام با زلیخا ازدواج کنم. چی؟ چرا داری زره مفت میزنی پسر؟ زره میزنم. مگه دیوونم باشه ازدواج کنم؟ اون عاشق یه پسری شده به اسم یوسف. اون وقت بعد ازدواج من خار و ذلیل میشم. خداحافظ.